درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. من میلاد سرافراز هستم، معامله‌گر بازارهای مالی فارکس CFD. توی این کانال نکات فنی، تحلیل و بررسی مارکت، اتفاقات واقعی ترید و لایف ترید های روزانه‌ام رو باهاتون به اشتراک میذارم. پس اگه از این محتوا خوشتون میاد لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. امروز چهارشنبه هستش، 22 می 2026 و اولین روزی هستش که اینترنت مجدداً باز شده و میتونیم بدون هیچ فیلتر شکنی و پروکسی وارد متا تریدر بشیم و معاملاتمون رو انجام بدیم. من این هفته اولین روز کاریم هست و 2 روز قبل رو به خاطر همون اینترنت، چون مشکلات خیلی زیادی داشتم توی هفته‌های قبل، حالا لایف ترید ها رو میذارم ببینید و خیلی کلنجار میرفتم با خودم و اینترنت و بازار و اینکه هی اینترنت قطع میشد، وصل میشد و منو خیلی دچار چالش کرد و اصلا توی این 3 هفته‌ای که من حدوداً 3 هفته 4 هفته‌ای که من کار کردم توی قطعی اینترنت و با نت ملی، اصلا حسابم نه رشدی کرد بلکه هم که 2 تا ضرر هم خوردیم. در مجموع الان دوباره اینترنت ها باز شده و میتونیم که معاملاتمون رو از سر بگیریم و با آرامش و فراغ بال حداقل معامله بکنیم و اون استرس های قطعی اینترنت رو نداشته باشیم. امروز چهارشنبه 22 می هست و من اولین معامله این هفتم رو میخوام انجام بدم. بریم بازار رو بررسی بکنیم، ببینیم که چطوری حرکت کرده و اینکه امروز اخبار رو که من چک میکردم اخبار خاصی نیست، ولی خب و اخبار مهم جنگ و این تنش هایی که توی خاورمیانه همچنان هست و میتونه که تاثیر مستقیم بذاره روی بازار دیگه. هر صحبتی، هر حرفی که میشه تاثیر مستقیم میذاره. بریم بازار رو چک بکنیم ببینیم که امروز میتونیم چجوری کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب عرضم به خدمت شما که طبق روال ما بازار رو بررسی میکنیم از روزانه. توی روزانه دیدیم که امروز از روز اول هفته با یک گپ خیلی سنگینی باز شد بازار و روز دوشنبه یک صعودی کرد. البته روز دوشنبه خدمتتون عرض شود که بانک هالیدی امریکا بود که من اصلا توی پلن کاریم اینه که توی روز بانک هالیدی اصلا معامله نمی‌کنم، ولی خب حالا نوسانی هم داشت و بازار یه مقدار صعود کرد. اما در روز خدمت شما عرض شود که سه شنبه بازار یه گپ ریزی داشت اینجا. بذارید من اینو یه ذره بیارمش پایین‌تر که بله، بازار میبینید که یک گپ ریزی زد، گپ نزولی و کامل بازار دیگه نزولی شد دیگه، یعنی از همون اول روز نزول کرد تا آخر روز و حالا با یه شادوی کوتاهی هم بسته شد. در مجموع امروز هم خدمتتون عرض شود که البته دیروز که نزول کرد این گپ رو هم پر کرد کامل دیگه، یعنی زیرش بست اصلا. امروز هم که باز شد بازار صعود کرد و تا حدود 50% این کندل رو پر کرد و نزول کرد و همچنان داره نوسان میزنه دیگه. من حالا کف جمعه هفته پیش رو مشخص کردم چون میتونه کف مهم باشه که اینجا یه نقدینگی هم داره و یه FVG هم اینجا هست که میتونه مهم باشه که اگه بهش برسه، چون همپوشانی هم داره با این سقف قبلیش، میتونه که به این حدودا برسه بازار رو هول بده به سمت بالا. باید دید که چطور میخواد حرکت بکنه، چون حدود 50% کل این لگ هم میشه دیگه. اینجا دقیقاً این لگ رو حساب بکنه، اینجا میشه حدود 50%ش و میتونه که بازار رو هول بده به سمت بالا توی روزانه. ولی خب باید ببینیم که آیا بازار امروز اونجوری جون داره که بخواد حرکت کنه، حرکت رو اینجوری بکنه. بله، بریم تایم 4 ساعت همون رو بررسی بکنیم. من امروز صبح حالا یه بررسی اجمالی کردم و خدمتتون عرض شود که آخرین لگی که واسه من مهم بوده رو حضورتون عرض شود که من مشخص کردم که بعد از اینکه این ریزش انجام شد یه FVG اینجا ساخت و با این FVG، با عکس العملی که به این FVG داد، بازار ریخت و این لگ رو تشکیل داد. الان لگ مهم من این هست توی 4 ساعته که اومده تا بالای 50% حدوداً فکر می‌کنم
عدد 68 فیبوناچی عکس العمل نشون داده دیگه و ریزش کرده. اینجا هم همون FVG هستش که با تایم روزانه همپوشانی داره. FVG 4 ساعته و روزانه با هم همپوشانی دارن. باید ببینیم که آیا میخواد حمله بکنه به این FVG و ببینیم حرکتش چطور میخواد بشه. پس نقاط مهم من مشخصه. اینجا یه گرهی هستش که میتونه اگه بازار بخواد بیاد بالا اینجا یه عکس العمل نشون بده و دوباره بخواد حالا نوسان بزنه. ما تایم 1 ساعتمون رو بررسی میکنیم. لگ مهمی که من دارم تو تایم 1 ساعته حضورتون عرض شود که این لگ هست که من سقف و کفش رو مشخص کردم. یه FVG هم اینجا بوده که من این FVG رو مشخص کردم که بهش عکس العمل نشون داده دیگه و الان داره نوسان میزنه، میخواد حمله بکنه به کف دیروز. الان به کف امروز رسید اما نزده، یعنی نشکوندش. بله، باید دید که حالا آیا میخواد کف امروز و کف دیروز رو بشکنه و بریزه. بعد ببینیم عکس العملش چطور میتونه باشه توی لحظه باز شدن بازار. تایم 15 دقیقه‌مون رو بررسی بکنیم. البته تو تایم 1 ساعته خدمتتون عرض شود که میبینید کندل قبلی یه نوسانی زد و یه کندل بلا تکلیف تشکیل داد. البته درست سعودیه ولی خب بلا تکلیفه دیگه، چون هم شدای بالا داره هم شدای پایین داره. یه FVG هم اینجا ساخته که حالا من مشخصش نمی‌کنم دیگه، معلوم هست دیگه، چشمی میتونیم ببینیمش و میتونه که این نقطه مهمی باشه. تایم 15 دقیقه‌مون رو نگاه بکنیم. این همون جاییه که FVG که تایم 1 ساعت ساخته که یه FVG کوچیک‌تر هم تایم 15 دقیقه داره. حالا تو تایم 5 دقیقه هم یه FVG باز کوچیک‌ترش هست. یعنی همین با هم همپوشانی دارن. میتونه این نقطه‌ای باشه که بخواد دوباره پرت کنه قیمت رو به سمت پایین اگر که بهش برسه. در مجموع خدمتتون عرض شود که تایم 15 دقیقه‌مون هم سقف و کف روز رو مشخص کردیم، FVG رو مشخص کردیم و فعلا داره نزدیک میشه به کف روز تا ببینیم که چجوری میخواد عمل بکنه توی تایم باز شدن بازار. همه چیز مشخصه فعلا تا ببینیم که تایم 5 دقیقه‌مون که تایم اصلیمون هست به چه شکل هستش. بله، تایم 5 دقیقه‌مون رو بررسی بکنیم. ببینید من کف روز رو مشخص کردم، سقف روز رو مشخص کردم. این برگشتی که داشته سقف مهمی بوده اینجا. این سقف رو مشخص کردم که اینجا نقاط خیلی مهمی داریم. اینجا یه اوردر بلاک معتبر داریم، یه FVG کوچولو ریز اینجا داریم، یه FVG مهم اینجا داریم که با تایم 15 دقیقه‌مون خدمت شما عرض شود که همپوشانی داره. کل این نقطه هم با تایم 1 ساعتمون همپوشانی داره توی اون FVG که خدمتتون عرض کردم توی تایم 1 ساعته. این FVG این دقیقاً همون نقطه‌ای هستش که خدمت شما عرض شود که اینجا من خدمتتون عرض کردم. خب قیمت خیلی سریع که اومد بالا خیلی سریع هم دوباره برگشت پایین. این همون کندل، یعنی مجموع این دوتا همون کندل 1 ساعتیه که گفتم خدمتتون بلا تکلیف هست که یه ریزشی کرد، یه شادوی ساخت، رفت بالا، دوباره یه صعودی کرد، یه شادوی ساخت، دوباره اومد پایین. اینجاها کندل 1 ساعت همون بسته شده بود که یه بدنه وسطی داشت. حدوداً خدمت شما عرض شود که 7-8 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من بررسی هم رو انجام دادم. دیروز خیلی کامل ریخت بازار. احتمال این هستش که حالا توی این خبرهایی که میاد حالا ما احتمال داره که بازار بخواد نزول بکنه یا بخواد نوسان شدید بزنه. اینجا هم زیر کف روز نکنه یه FVG خیلی معتبر داریم. اینجا FVG معتبری میتونه باشه که چون با قدرت سقف قبلی رو شکونده BOS تشکیل داده، میتونه که اینجا قیمت رو پرت کنه به سمت بالا. خیلی باید با احتیاط عمل بکنیم تا ببینیم که چه عکس العملی میخواد نشون بده. من فعلا ویدیو رو استاپ میکنم تا با باز شدن بازار دوباره در خدمتتون هستم. خب درود مجدد خدمت دوستان عزیزم. حدوداً 50 ثانیه دیگه بازار باز میشه. فعلا داره توی همین لگ نوسان میزنه. احتمالش هستش که بخواد بیاد این FVG و این نقدینگی این زیر رو برداره و بره به سمت بالا.
اگر که بخواد تثبیت بده این زیر هم احتمال ریزشش هست. باید ببینیم که بازار چجوری میخواد حرکت کنه. بله خیلی پرقدرت داره حمله میکنه به سمت بالا. باید ببینیم که روی نقاط ما چه عکس‌العملی میده. با صبوری بله بازار باز شد. ببینیم که میخواد چیکار بکنه. صبر میکنه. فعلا میل به صعود داره. باید ببینیم رو نقطه مهم ما چیکار میخواد بکنه. البته اگه بهش برسه. نرسید به سقفی که ما مد نظرمون بود. حالا میتونه اینجا نوسان کنه دیگه. بعد ببینیم که حرکت اصلی رو چجوری انجام میده. بله فعلا داره همینجا نوسان میزنه. احتمال میدم که بخواد حالا نزول بکنه، ولی خب حالا از کجا میخواد نزول بکنه یه مقدار احتمال داشت که بخواد نقدینگی رو بگیره. یکم صبر میکنیم ببینیم که چه عکس‌العملی به این نقطه نشون میده، چون احتمال داره که به این FVG بخواد برسه بعد بیاد پایین. من یه ذره صبر میکنم، یعنی اینجا وارد معامله خرید نمیشم تا عکس‌العملش رو به اینجا ببینم، ولی زیرش اگه بیاد معامله فروشم رو میگیرم، چون احتمال داره که اصلا به اون بالام نرسه. من وارد یک معامله فروش شدم. احتمال داره بخواد به این بالا برسه، ولی خب من طبق پلنم عمل کردم و وارد معامله فروش شدم، چون احتمال داره از همینجا بخواد بیاد پایین، زورش نرسه بخواد بره بالا. دیگه باید ببینیم که چجوری میخواد عمل بکنه. بله پر قدرت. بله میریم برای تاچ شدن استاپ. خب اولین معامله ما استاپ خورد، ولی من وای میستم فعلا. خب الان رسید به FVG. حالا روی این کف میتونیم یه عکس‌العملی داشته باشیم. ببینیم برمیگرده پایین. بله کندل پرقدرتی بسته شد. میتونه همونجور که پرسرعت اومد بالا پرسرعت هم بیاد پایین. صبر میکنیم میذاره. حالا من وارد معامله معکوس شدم. 1 دقیقه‌مون رو در نظر میگیریم. تیپی 2 رو حالا من حواسم بهش هست دیگه. خب من این معاملات رو دیگه واقعا طبق پلنم عمل کردم، یعنی اگر که ضرر هم بشه اصلا مشکلی ندارم واقعا باهاش، چون گاهی اوقات دیگه واقعا بازار هر جور میخواد عمل میکنه دیگه. نوسان میزنه، توی نوسانات ما ضرر میخوریم. پر قدرت داره میاد که معامله ما رو به ضرر برسونه. ببینیم این کندل چطور بسته میشه. برمیگرده بالا میاد میزنه تا لبه استاپ ما هم اومد. حالا خدا رو شکر که مقدار رفت بالا، ولی مشکلی نداریم اصلا. بابت حضورتون عرض شود که استاپ خوردن به خاطر اینکه دیگه من طبق پلن عمل کردم دیگه. البته اینجا گفتم که به این FVG بخوره، ولی اینجا نوسانه دیگه. این نوسانه الان و میریم برای تاچ شدن استاپ. ببینیم انتهای روز ما ضرر میکنیم یا سود. فعلا که یه ضرر خوردیم، یکی هم که در شرف ضرریم و بله استاپ دوم هم تاچ شد. خب دیگه یه مقدار صبر میکنیم. این رفت به FVG ما عکس‌العمل نشون داد و ریخت که من حالا روی این سقف مجدد وارد معامله خرید شدم.
گفتم این یه تیکه نمیخوام بشم، ولی خب چون رفت روی پول بکش من چیز شدم که حالا پول بکش طولانی تر بود دیگه، میتونه مجدد از همینجا بره به سمت بالا. الان 2 تا FVG اینجا ساخته شده، یکی اینجا یکی اینجا. احتمال داره که به این پایین برسه، بخواد بیاد اینا رو برداره و بره بالا. ببینید این 2 تا معامله اجتناب ناپذیر بود دیگه. ما توی خدمت شما عرض شود که نزولش وارد شدیم رفت بالا، استاپمون رو زد، روی صعودش هم وارد شدیم اومد پایین، استاپمون رو زد. نوسانش زیاد هست و ما میخواستیم نمیخواستیم واقعا دیگه ضرر رو میخوردیم. دقیقاً میبینید به FVG که مشخص کردم عکس العمل نشون داد و اومد پایین. یه ذره باید مهارت هم رو توی معامله گرفتن، الان مهارتمون توی تحلیل ها خوبه، نقاط رو خوب مشخص میکنیم، توی معامله گرفتنه یه مقدار باید حضورتون عرض شود که درست عمل بکنیم. اگر این نقطه مشخص میشد من همونجا وارد میشدم راحت تیپی دوم رو گرفته بودم دیگه. لایو بازار هست و این چالش ها هست، دقیقاً این ویدیو ها برای همین چالش هاست، برای همین مدل ترید هاست و اینکه ببینیم آیا خودمون رو میتونیم کنترل کنیم، میتونیم باگ ها رو بگیریم، اشتباهات رو بگیریم، ببینیم چجوری میتونیم معامله بکنیم. فعلا داره اینجا نوسان میزنه. من هم مثل همه شما تو مسیر یادگیری هم تو مسیر مهارت آموزی هستم و باید ببینم که چجوری میتونم که مهارتم رو ارتقا بدم و حالا حسابی رو که دارم رو رشد بدم. فعلا توی پروسه بقا هستم الان توی این حساب معاملاتی، هی رشدش میدیم، هی میاد پایین، دوباره میریم بالا، دوباره میاد پایین. خب این FVG اینجا میتونه مهم باشه، چون این اوردر بلاک اینجا با این FVG همپوشانی داره و باعث شکست سقف شده، میتونه اینجا نقطه مهمی باشه. میتونیم اینجا یه ریسک بکنیم، یعنی با رسیدن به این FVG حالا با عکس العملی که نشون میده میتونیم ما وارد بشیم. ببینیم حالا عکس العملش چطوره. اگر که عکس العمل محکمی انجام داد، حالا آخرین ریسکمون رو شاید همینجا انجام دادیم که بتونیم وارد یک معامله بهینه بشیم. میتونم از همینجا کامل بریزه اصلا، چون شکستم اینجا عکس انجام داده، شکست کف قبلی خیلی پرقدرت هم بوده و این لک هنوز هیچ عکس العملی بهش داده نشده. باید دید دیگه، با نوسان بازار معلوم نمیکنه دیگه. باید ببینیم که چطور میخواد عکس العمل نشون بده. باید این معامله هوشمندانه همو اول میگرفتیم، یعنی من باید سقف اصلیم رو اینجا مشخص میکردم. لمس ریز کرد و نزول کرد، خیلی نقطه بهینه‌ای بود. من باید این نقطه بهینه‌مو یه مقدار روش کار بکنم که اون نقاط اون کف و صف های مهمم رو اینجا مشخص بکنم که اگه ریسک هم بخوام بکنم رو این نقاط بکنم. امروز اخبار خاصی هم نبود تو بازار، اخبار فقط همین اخبارهای لحظه‌ای که بابت جنگ و درگیری و حالا یا مذاکرات و دیپلماسی اینجور حرفو میاد. تو تایم لندن یه صعودی کرد، نزول کرد کامل
با باز شدن تایم نیویورک دوباره صعودی کرد، یه اصلاحی کرد و فعلا داره نوسان میزنه. جور زور صعودی که باید داشته باشه رو فعلا نداره یا هنوز نرسیده به اون نقطه. احتمال داره به این FVG برسه، بخواد یهو بره بالا، یا اینکه اصلا کلا داره الان نقدینگی جمع میکنه که کف رو بشکنه. یعنی به سقف روز حمله میکنه یا به کف روز حمله میکنه. 1 دقیقه دیگه این کندل بسته میشه، میتونه تاثیرگذار باشه، یعنی میشه مشخص بشه که میخواد کدوم ور بره. اگر به همین شکل بسته بشه، من بالای این سقف مجدد وارد خرید میشم. من وارد معامله خرید شدم. چون خیلی کندل قدرتمندی بست. ببینیم که حالا این معامله‌مون سرانجامش چی میشه. یعنی آخر روز ما با 3 تا ضرر تمام میکنیم یا با سر به سر. حالا با این حرکتی که کرد احتمال داره که میخواد مثلا به سقف روز حمله بکنه، نقدینگی سقف رو برداره. بله دوباره برگشت پایین. خب ما 1 دقیقه‌مون که پر شده، ما تیپیمون رو میذاریم. من یه ذره بالاتر میذارم که اون درصد کمیسیون و اینا حساب بشه. من یادداشتم انجام میدم. بله پر قدرت داره میاد پایین که استاپ ما رو بزنه. زورش نرسید مثل اینکه بره بالا. و میریم برای تاچ شدن معامله آخرمون. بله پر قدرت استاپ ما رو زد و 3 تا معامله ضررده امروز داشتیم. طبق پلن عمل کردیم. البته طبق پلنی که روی نقاطی که مشخص کردیم، نقاطمون نقاط بهینه‌ای نبود. اون هفته پیش هم من نقاطی که مشخص کردم نقاط بهینه‌ای نبود. من بعد روی نقاط بهینه‌ای مقدار نکنید. الان اومد استاپ من رو زد و داره میره بالا. من دیگه نمیتونم معامله بکنم. الان بالا هم بره دیگه معامله‌ای من ندارم متاسفانه. نقاطم رو باید بهینه انتخاب بکنم. انتخاب هم تحلیلم درست بهینه بود. خدمتتون عرض شود که ببینید چقدر قشنگ اومد رفت بالا. اومد استاپ من رو زد، داره میره بالا. الان میره دیگه، میره قشنگ سقف رو میبینه و سقف روز رو میبینه. من اجازه معامله ندارم. خیلی داره کلنجار میره که من وارد معامله بشم ولی نمیشم. به خاطر اینکه احتمال داره دوباره اینجا نوسان بزنه، منو گول بزنه و ضرر بیشتر، اوورترید، جبران کردن. الان بخوام وارد معامله بشم انگار میخوام باهاش وارد جنگ بشم و وارد جنگ شدن با بازار مساویس با ضرر، مساویس با از دست دادن حساب. من حالا امروز ضرر سنگین داشتم، بسه بیشتر از این دیگه واقعا جایز نیست تا به موقعش بتونیم که یه حرکت خوب انجام بدیم. باید روی نقاطم کار بکنم و نقاط بهتری رو انتخاب بکنم. توی تحلیلم خوب انجام میدم ولی نقاطی که مشخص میکنم که بخوام طبق پلن باش برم جلو رو اشتباه میکنم دیگه. در صورت این هم از معاملات امروز ما. بله امروز هم 3 تا معامله ضررده داشتیم. فعلا نتونستیم برگردیم به حالت عادی، همچنان تو اون سیکل ضرر هستیم و حساب داره یه جورایی وارد چالش میشه. باید سریعا جلوگیری بکنیم از این قضیه، از حالت روحیش به هم نریزم و بتونم که اینو دوباره برگردونمش.
در صورت باید کارم رو درست انجام بدم دیگه. این وقفه، این استرس هایی که این مدت بود، این اتفاقات و قطعی اینترنت و اینا بی تاثیر نبود دیگه توی این اتفاقات، ولی خب بازم اون خود من هستم که باید مدیریت بکنم، خود من هستم که باید درست اون کار رو انجام بدم، مدیریت اینجور مواقع رو داشته باشیم، چون این شرایط هست، برای همه هست، همونجوری که برای من هست برای همه هست. اون مدیریتی که اون لحظه تو اون شرایط انجام میدیم اون خیلی مهم هستش و خیلی قشنگ استاپ من رو زد و رفت بالا. الان به TP 1 من رسیده و خیلی پرقدرت داره صعود میکنه دیگه. بازار هست و این شرایط. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایف ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.